انسان هایی که خون نافشان در این زمین چکیده و این زمین آنها را تربیت کرده و به وای رسانیده است، امروز در خارج کشور برای پول حرامی خواجگان زرخرید خود نسبت دولت و دولتداری سخنهای بد میگویند. خدا آنها را نمیبخشد. خدا یاری حق است و همه آن روزهای از سر مردم گذشته را کسی فراموش کرده باشد او را خدا نمیبخشد. امروز کسی که وطن خودش را خون نافش چکیده را فراموش کرده است و نسبت این دولت، این بردباری ها، این سازندگی ها، این آبادی ها را نمی بیند یا دیدن نمی خواهد و سخنهای بد می گوید، خدا آنها را می زند. در وظیفه معاون رئیس ناحیه کار می کردم و آن روزهایی که نوری سید عبدالله نوری رئیس حزب نهضت اسلام به ناحیه می آمد، آنها نامردانه 2 جوان ما را پروندند. آن روز را خلق فراموش نمی کند و کسی آن روز را فراموش کرده است اون انسان نیست که 2 جوان غرقاب خون شدند و با سری بلند خیلی گفته می توانند که ما حزبی طرفدار خلق هستیم، آبادگر خلق هستیم، آینده خلق هستیم. خیلی خودی حیات نشان داد، خودی حیات اثبات کرد که آنها نیتشان که بد بود، نیتشان آبادی نبود، بدبین بودن، بدخواه بودن، خدا آنها را زد و امروز دیگر راه ندارند، تنها از همون خارجه استاده نسبت ما سنگ پرتاید. لیکن میگویم که سگ عکاس میزند لیکن کاروان عقل و روان است. شخصیتی که حاضر نامش را نمیگم بسیار نهضتی اشدی بود. گفت که من دلم از نهضت اسلام موند، من با او گم نمیزدم چون که او نسبت او نفرتم پیدا شده بود، چون که او حقیقت را دیدن نمیتوانست. و وقتی که اومد و به اتاق کاری هم در اومد گفت که معلم جان شما حق بودید که آنها در پیش چشم ما میگه 2 جوان کشتن، وقتی در اومده به نوری گفتن که 2 جوان 2 میلیسر رو کشتن، خنده کرد. به جای خفه شدن، به جای دلش گنده شدن یا آه گفتن که چی این خیل شد، خنده کرد. گفت من دلم از این حزب موند.